سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این کت و کلاه رو آماده کردم که برای بافتش از کلاف آلیزه بیبی بست استفاده کردم که 100 گرمش 240 متر هستش و من 3 تا کلاف که گرفته بودم اینقدرش هم باقی مونده. با میل شماره 4 بافتم. بعد ببینید دوستان، من الان رنگ لباس به خاطر نور بعضی جاها بنفشه، بعضی جاها آبی هستش، به خاطر که امکاناتم خیلی زیاد نیست به این صورت دیده میشه که اندازه ها رو هم در پایان ویدیو براتون گفتم. برای سایز 2 سال این رو بافتم. 2 سال تا 2 سال و نیم میتونه این رو تم بکنه دوستان. بعد کلاهش به این شکل هستش، ببینید به این شکل هست. الان رنگ لباس تغییر کرد، به این شکل هستش و برای این قسمتش هم این رو درست کردم و بعد در انتها با استفاده از قلاب این حاشیه رو براش سر تا سر بافتم. مدل خیلی آسونی هستش، مدل توری هست که شما میتونید ببافید و بسیار ساده هم هست و خیلی سریع هم تموم میشه. دوستان امیدوارم که از بافتش خوشتون اومده باشه. اگر هم خوشتون اومد که عضو کانال بشید و با لایک و کامنت از کانال من حمایت بکنید. از همه شما دوستان سپاسگزارم. اگر آماده هستید بافت لباس رو با هم شروع میکنیم. برای بافت کلاه 96 تا دونه باید سر بندازیم. میلمون هم میل سیمی شماره 4 هستش دوستان. بعد این رو به صورت بافت رکن میبافیم، یعنی که همه دونه ها رو از زیر یا همه دونه ها رو از رو باید ببافیم. 4 تا بافت رکن بهمون بده کافی هستش، یعنی اینکه باید 8 رج ببافیم دوستان. تمام دونه ها رو از زیر میبافیم. چون رج اول هست دونه اول رو هم از زیر میبافیم. به این صورت کل رج رو از زیر میبافیم. رج بعد هم از زیر. به همین صورت کل رج ها از زیر بافته میشه. ببینید الان این قسمت پشت کارمون، ببینید یک دونه بافت رکن به ما داده، چون که وقتی که سر میندازیم اون رو هم یک رج حساب میکنیم. من الان بافت های زیر رو میبافم تا 4 تا بافت رکن داشته باشم. الان من 4 تا بافت رکن اینجا دارم. ببینید 1 2 3 4. این نخی که سر انداختم ببینید سمت چپ هستش. وقتی سمت چپ باشه این قسمت میشه نمای روی کلاهمون، این قسمت میشه پشت کلاه. الان باید یه چند رجی ساده بافی انجام بدیم. ساده بافی هم یک رج از زیر یک رج از رو هستش. دونه اول رو در میارم، این رج رو کلن از زیر میبافم. یه چند رج میبافم ببینم که چقدر کافی هستش. بعد مدل رو براتون توضیح میدم. خب الان من این رج رو از زیر میبافم. خب الان قسمت پشت کار هستیم. همه دونه ها رو از رو میبافیم. دونه اول رو در میارم، کل دونه ها از رو بافته میشه. خب رج پشت کار رو بافتم. الان رج بعد که سومین رج هستش که داریم ساده بافی انجام میدیم و کل دونه ها رو از زیر میبافم. دونه اول رو در میارم، کل دونه ها از زیر بافته میشه. الان نگاه کنید 3 تا بافت ساده داریم. 3 رج بافت ساده رو انجام دادیم. از اینجا به بعد اون مدلی که میخوام ببافم رو براتون توضیح میدم. ببینید رج بعد یک رج کل دونه ها رو از زیر ببافید، چون که میخوایم نمای روی کلاهمون این سمت یک بافت رکن داشته باشیم. دونه اول رو در میارم و کل دونه ها رو از زیر میبافم.
به این صورت. کل دونه ها از زیر بافته میشه. بعد برای اینکه رج بعد 2 تا 1 داریم، یعنی که باید کور بکنیم، برای اینکه راحت تر بتونیم کور بکنیم بهتر هستش که این رج رو به این صورت نخ رو بگیرید و ببافید. ببینید به این صورت که رج بعد دیگه نیازی نباشه که دونه هامون رو جهتش رو تغییر بدیم. به این صورت این رج رو ببافید. به این صورت. الان این قسمت که نمای روی کلاه هست، ببینید یک دونه بافت رکن داریم. رج بعد رجی هستش که میخوایم مدلمون رو ببافیم. ببینید دونه اول رو در میارم، نخ رو سمت زیر میندازم، دومین دونه رو از زیر میبافم، یک ژوته میزنم، ببخشید، خب یک ژوته میزنم و 2 تا 1 میکنم. پس دونه اول رو در آوردم، یک دونه از زیر، یک ژوته، 2 تا 1، یک ژوته، 2 تا 1. ببینید اون رجی که براتون توضیح دادم که اون مدلی ببافید به خاطر این بودش که اینجا که 2 تا 1 داریم راحت تر بتونیم انجام بدیم. ببینید یک ژوته میزنم، یه 2 تا 1 میکنم تا انتها به این صورت. یک ژوته، 2 تا 1، یک ژوته، 2 تا 1، یک ژوته، 2 تا 1، یک ژوته، 2 تا 1. به این صورت کل دونه ها رو میبافم. به قسمت آخر که رسیدید ببینید الان 94 تا دونه روی میل هستش. توی این رج دونه ها نه زیاد باید بشه نه کم، یعنی همون 96 تا دونه‌ای که سر انداختیم اینجا هم باید 96 تا داشته باشیم. ببینید تا اینجا که من بافتم 94ه. اگر من یه دونه ژوته بزنم، اینجا رو نمیخوام ابتدای کارم 2 تا 1 بکنم، خب ژوته نمیزنم 94 و 2 تا دونه آخر رو میبافم. 96 تا دونه روی میل هستش به این صورت. رج بعد ببینید الان این قسمت یه دونه بافت رکن داریم این قسمت، بعد مدلمون رو بافتیم، مدل توری رو. بعد توی این قسمت دونه اول رو در میارم برای اینکه اون رج نمای زیر یعنی یه بافت رکن داشته باشیم، کل دونه ها رو توی این قسمت هم از زیر میبافم و بافتمون مدلمون تموم میشه. به این صورت هستش. ببینید کلا دونه هایی که ژوته زدم و دونه هایی که 2 تا 1 کردم کل دونه ها از زیر بافته میشه به این صورت. کل دونه ها رو از زیر میبافم. الان بافتمون ببینیم مدلمون به این شکل در اومده. از این مدلی که بافتیم من میخوام یک بار دیگه این مدل رو تکرار بکنم. بین 2 تا مدل ساده بافی انجام میدیم، یعنی الان اینجا ساده بافیمون روی چند رجی من میبافم و بعد مدل رو دوباره باید تکرار بکنیم. ساده بافی هم که گفتم یک رج از زیر یک رج از رو هستش. من ساده بافی ها رو انجام میدم، این رج از زیر، رج بعد از رو، دوباره از زیر از رو، بهتون میگم چند رج بافتم و بعد این مدل رو دوباره باید تکرار بکنیم. ساده بافی ها رو من انجام دادم. ببینید از پشت کار که بشماریم 1 2 3 4 5 رج من بافت سادم رو انجام دادم و بعد الان دوباره میخوام این مدل رو که اینجا زدم این قسمت تکرار بکنم که دقیقا باید همون کارهایی که اون قسمت انجام دادیم رو انجام بدیم. دونه اول رو در میارم، نخ رو زیر میندازم و کل دونه ها رو از زیر به این شکل که همونجا توضیح دادم میبافم. نگاه کنید دیگه نیازی نیست توضیح بدم دوستان، میتونید ویدیو رو دوباره اگر حفظ شدید که میبافید، اگرم که نه ویدیو رو دوباره بزنید اون
از این قسمت که این بافت رو دارم توضیح میدم نگاه بکنید. این بافت رو من میبافم. دومین مدل رو هم من دقیقا مثل همین بافتم. دیگه از اینجا به بعد ساده بافی هست دوستان. یک رج از زیر یک رج از رو میبافیم تا بافت کلاهمون ارتفاعش به اندازه مورد نظر در بیاد و من این ساده بافی ها رو انجام میدم و بعد سانت میزنم و بهتون میگم که چقدر شده و چقدر بعد ساده بافی ها رو انجام بدیم. پس از اینجا یک رج از زیر میبافم، یک رج از رو و به همین ترتیب ادامه میدم. من ساده بافی ها رو انجام دادم. ببینید از این قسمت تا ابتدای کار 20 سانت هستش و اینقدر کافی هستش. پهنای کار رو هم بهتون میگم. پهنای کارم 42 سانتی متر شده. از این مرحله به بعد ببینید این قسمت رو سیم رو بکشید بیرون. میلتون اگه سیمی هست مثل من از یه قسمتی این رو به این صورت بکشید بیرون و دونه ها رو بیارید قسمت جلوی میل. الان این قسمت ها رو میخوام به هم دیگه وصل بکنیم با استفاده از قلاب. ببینید ابتدای کار یک دونه از دونه هایی که به سمت خودتون هست رو بگیرید با قلاب. بعد یک دونه هم از دونه های میل زیری رو بگیرید و این دوتا رو با هم یکی بکنید به این صورت. بعد یک دونه دوباره از دونه میل بالایی بگیرید، یک دونه از دونه میل زیری رو بگیرید و این بار سه تا رو با هم دیگه یکی بکنید به این صورت تا انتها به این شکل است. یک دونه از این دونه‌ای که سمت خودتون هست، یک دونه از دونه میل زیری رو بگیرید و سه تا رو با هم یکی بکنید. به این صورت دونه هاتون به هم دیگه وصل میشه و دیگه نیازی نیست که کور بکنید و اون رو بخواید بدوزید. اینطوری بافتتون هم تمیز در میاد. ببینید یک دونه از این دونه ها رو، یک دونه هم از دونه میل زیری رو، سه تا رو با هم به این صورت تا انتها این کار رو انجام بدید تا دونه هاتون به پایان برسه. به این شکل در میاد. من این کار رو تا انتها انجام میدم. من این کار رو تا انتها انجام دادم و بعد یک زنجیره زدم، نخ رو چیدم. ببینید به این شکل در میادش و نمای کلاه هم به این صورت هستش. به این صورت. الان باید از این قسمت ها دونه بگیریم. از همین ابتدای کار ببینید کلاه رو به این صورت بذارید. از همین ابتدای کار از هر گندمی که میبینیم باید دونه بگیریم. ببینید از این دوتا پر گندمی از همون ابتدا به این صورت دونه میگیریم. من آهسته این کار رو انجام میدم.
به این صورت تا انتها من این کار رو انجام میدم. دونه هایی که من گرفتم شمردم. ببینید این قسمت 35 تا دونه در اومد، این قسمت هم 35 تا، یک دونه هم از این درز وسط گرفتم، میشه 71 دونه. من میخوام دونه هام 81 دونه باشه که تقسیم بندی ها رو بعد براتون توضیح میدم. یعنی الان ما باید 10 تا دونه اینجا اضافه بکنیم. ببینید 5 تا دونه این سمت اضافه میکنم، 5 تا دونه این قسمت اضافه میکنم. تو همین رج که میخوام بافت رکن انجام بدم باید یه چند رجی بافت رکن ببافیم. همینجا ببینید تو قسمت پشت کار به این شکل در اومده، به اون صورتی که براتون توضیح دادم گندمی ها رو بگیرید، قسمت پشت کار به این شکل در میاد. فقط من یک چیزی رو یادم رفت براتون توضیح بدم، این قسمت که میخواید دونه ها رو با قلاب به هم وصل بکنید، نصف دونه ها رو داخل یک میل بذارید، نصفش رو داخل میل دیگه و بعد سیم رو بکشید بیرون. خب اینجا بعد از هر 7 دونه‌ای که میبافید یک دونه اضافه بکنید درست در میاد. من دونه اول رو از رو میبافم، نخ رو میندازم اون سمت، 2 تا 3 4 5 6 7 و بعد یک دونه اینجا به همین صورت اضافه میکنم. ببینید یک دونه این رو میبافم از زیر، یک دونه هم از اون سمتش میبافم. الان یک دونه این قسمت اضافه شد. دوباره میبافم یه چند تا دونه، یک دونه هم اینجا اضافه میکنم. این دومین دونه‌ای که اضافه شد. اینجا هم یک دونه اضافه میکنم. این سومین دونه. حواستون باشه این قسمت وسط که رسیدید باید 5 تا دونه شده باشه. این 4 تا دونه. حالا خیلی هم مهم نیستش که مثلا بعد از چند تا دونه باشه، فقط الان یه دونه هم اینجا اضافه میکنم. این 5 تا دونه. 5 تا دونه باید این سمت اضافه بشه. هر 4 تا 5 تا دونه که بافتید یک دونه اضافه بکنید و بعد این قسمت هم به همین صورت این دونه وسط رو میبافم. اینجا 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا دونه میبافم، یک دونه اضافه میکنم. این یک دونه اضافه شد. دو تا دونه اضافه شد. سه تا دونه. چهار تا دونه. یک دونه هم اینجا اضافه میکنم. 5 تا دونه. الان دونه های ما به 81 دونه رسیده. این که اولش من گفتم که بعد از 7 دونه من تقسیم بندی ها رو انجام نداده بودم، مهمم نیستش دوستان. فقط باید شما این قسمتی که درز وسط هست 5 تا دونه این ور اضافه کنید، 5 تا دونه این ور. مثلا بعد از هر 5 تا دونه 6 تا دونه که بافتید یک دونه اضافه بکنید. اون خیلی مهم نیست. الان 81 دونه داریم. این رو هم میتونید اینجا گره بزنید. بعد این 81 دونه رو باید به صورت بافت رکن ببافید تا 4 تا بافت رکن بهتون بده. الان ببینید یک دونه بافت رکن نمای روی کلاه داریم. دوباره دونه اول رو من اینجا در میارم، نخ رو میندازم زیر، کل دونه ها رو از زیر میبافم. رج بعدم به همین صورت میبافم. بعد بافت رکنم که 4 تا شد تقسیم بندی و اینا رو بهتون توضیح میدم. الان من رکن ها رو میبافم، یعنی همه دونه ها رو از زیر میبافم.
بافت رکن رو من انجام دادم. ببینید از قسمتی که نمای روی کلاه به سمت خودتون هست بشمارید 1 2 3 4 تا بافت رکن داریم اینجا. و بعد من تقسیم بندی ها رو انجام دادم. دونه های ما 81 دونه بودش. 81 دونه بود. برای قسمت جلو 15 تا دونه، برای خط رگلان هامون 1 دونه، آستین 11 تا و قسمت پشت 25 تا دونه باید جدا بکنیم. خب من این 15 تا دونه رو شمردم. 1 دونه از این علامت گذارها زدم خط رگلان، 1 دونه برای قسمت آستین 11 تا دونه، دوباره برای خط رگلان این سمت 1 دونه، قسمت پشت 25 تا دونه. برای این سمت هم دقیقا مثل همون قسمت انجام میدیم. 1 دونه برای خط رگلان، 11 تا دونه برای آستین، 1 دونه برای خط رگلان این سمت و قسمت جلو هم 15 تا دونه. از این 15 تا دونه 5 تا دونه رو برای جایی که دکمه و جا دکمه ها هستش باید در نظر بگیریم. 5 تا دونه این سمت، 5 تا دونه هم این سمت به شکل بافت رکن تا پایان باید بافته بشه. دونه اول رو در میارم، 2 تا 3 4 و 5 تا دونه. این 5 تا دونه به صورت بافت رکن هستش. خب ما موقعی که نمای روی کلاه به سمت خودتون هست باید اضافه کردن داشته باشید، یعنی که سمت چپ و راست این علامت گذارهایی که اینجا زدیم و این قسمت ها باید دونه اضافه بکنیم. قسمت پشت کار دونه اضافه نمیشه، یعنی در واقع یک رج در میون هستش. و بعد ما میخوایم که این مدل ها رو تا موقعی که آستین ها رو جدا بکنیم این مدل رو با فاصله که همینجا بافتیم، ساده بافی هایی که این قسمت و این قسمت هست دقیقاً ببافیم. خب الان 5 تا دونه بافت رکنم رو بافتم. این قسمت در واقع همش از زیر هستش. میبافیم تا برسیم به علامت گذارها و اونجا باید دونه اضافه بکنیم. خب اینجا باید دونه اضافه بکنیم. ببینید از همین، چون که اینجا قبلش بافت رکن بوده به این شکل در اومده. ببینید از همین دونه‌ای که وسط هست بین 2 تا دونه نخ رو بگیرید و از این سمت ببافید که سوراخ زیاد نیفته. 1 دونه این قسمت اضافه کردیم. این دونه وسط هم ساده بافی هستش، از زیر بافته میشه، سمت بعد از رو. خب 1 دونه هم باید این سمت اضافه بکنیم. این دونه این نخ وسط رو میگیرم و میلم رو از این سمت میذارم و به این شکل میبافم. 1 دونه هم این قسمت دونه اضافه کردیم. این قسمت رو از زیر میبافم. 11 تا دونه آستین هستیم. دوباره این قسمت به همون صورت دونه اضافه میکنیم. ببینید از زیر میبافم. 1 دونه هم اینجا باید دونه اضافه کنیم. الان دونه های قسمت پشت هستیم، از زیر بافته میشه. از این قسمت ساده بافی هستش. این قسمت هم دونه اضافه میکنیم. از زیر میبافم. 1 دونه هم اینجا اضافه میکنیم. دونه های آستین رو میبافیم.
قسمت هم دوباره دونه اضافه میکنیم. از زیر میبافیم، یک دونه هم این سمت. دونه های قسمت جلو از زیر بافته میشه. اون 5 تا دونه هم که گفتم به صورت بافت رکن هست، این قسمت از زیر بافته میشه. به این شکل. این نخهایی هم که اینجا بود من با سوزن از این قسمت پشت کار رد کردم. خب رج بعد رج پشت کار هست، کار خاصی نباید انجام بدیم. دونه ها رو همه رو از رو میبافیم. من این رج رو همه رو از رو میبافم به این شکل. دونه اول رو در بیارید و بعد اینا رو از رو به این صورت ببافید. دونه ای هم که اضافه کردید از رو بافته میشه. دوستان این 5 تا دونه رو من اشتباهی همه رو از رو بافتم، حواستون باشه. این 5 تا دونه ابتدا و انتهای کار به صورت بافت رکن هست و من درستش کردم، حواستون باشه. حالا الان 2 رج ساده بافی انجام دادیم اینجا. ببینید یک رج دیگه باید انجام بدیم، چون که اینجا 3 رج که انجام دادیم بعد مدلمون رو زدیم. این قسمت هم همین کار رو انجام میدیم. خب الان سومین رج هستیم که میخوایم ساده بافی ببافیم و باید توی این قسمت دوباره دونه اضافه بکنیم. من رج پشت کار رو بافتم. خب دونه اول رو در میارم. این 5 تا دونه بافت رکن، 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا. بقیه دونه هم که ساده بافی هست از زیر بافته میشه. دوباره این قسمت اضافه کردن داریم. اضافه کردن ها رو انجام میدیم دوستان دقیقا مثل همون قسمت. ببینید اینجا این دونه رو میگیرم به این صورت، به این شکل باید ببافید. این رو میندازم اینجا، از زیر میبافم. دوباره ببینید چون که یک بار اینجا ساده بافی هستش، یک بار هم این قسمت بافت ریکن هست، باید توی اضافه کردن دونه دقت بکنید که به چه شکل بگیرید که دونه ها تو اونجا سوراخ نیفته. اینجا این رو میگیرم به این صورت. دونه خط رگلان رو از زیر میبافم و بعد این قسمت هم دوباره به این شکل دونه اضافه میشه. این قسمت ها رو من میبافم، دونه ها رو اضافه میکنم دوستان. حالا شما به روش های دیگه هم که میتونید دونه اضافه بکنید، فرقی نمیکنه. و بعد رج پشت کار رو که مدلمون شروع میشه رو براتون توضیح میدم. الان این رج رو بافتم، اضافه کردن رو هم به روشی که براتون توضیح دادم اضافه کردم. الان قسمت پشت کار هست و 3 رج رو بافتیم، میخوایم این مدل رو انجام بدیم. دقیقاً مثل همینی که اینجا توضیح دادم باید انجام بدیم. خب رج پشت کار که اضافه کردن نداریم. این 5 تا دونه که گفتم از زیر بافته میشه میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا. ببینید اگر میخواستم مثل قبل ببافم باید کل دونه ها رو به غیر از این 5 تای آخر رو از رو میبافتم، ولی برای مدلمون ببینید برای اینکه یک رج بافت رکن دیده بشه، نمای روی کلاه، اینجا ما دیگه از رو نمی بافیم، از زیر باید کل دونه ها رو ببافیم. به این شکل از زیر بافته میشه. اضافه کردن هم که نداریم، قسمت پشت هستیم.
فقط حواستون باشه این دونه وسط که برای خط رگلانه این از رو بافته میشه، ولی بقیه دونه ها از زیر بافته میشه. پس این دونه خط رگلانمون مثل قبل از رو بافته میشه، هیچ فرقی نمیکنه. خب پس من این رشت کل دونه ها رو از زیر میبافم. این 5 تا دونه هم که ریکن هست از زیر بافته میشه، فقط این دونه های خط رگلان از رو مثل قبل بافته میشه. این رشت رو میبافم. الان رسیدیم به قسمتی که میخوایم این قسمت توری مدل رو ببافیم. دقیقا مثل همین بافته میشه، ولی ببینید الان این قسمت خب زیاد کردن دونه هم داره. ما هر یه تکه رو جداگونه در نظر میگیریم و مدلمون رو میبافیم. مثلا نگاه کنید، این تکه رو جدا در نظر میگیریم، مدل رو میزنیم. این تکه رو جدا در نظر میگیریم، قسمت پشت جدا و بقیه قسمت ها هم به همین صورت. و اضافه کردنمون رو مثل همون قسمت اول که دونه جدونه داشتیم، ببخشید ریکن داشتیم و زیاد کردیم، به همون روش زیاد کردنمون رو انجام میدیم. فقط چون که اینجا یه ژوته میزنیم 2 تا 1 میکنیم، باید حواستون باشه که دونه کم یا زیاد نشه. بهترین کار هم این هستش که قبل از اینکه شما مدلتون رو شروع بکنید، اول یه تعداد دونه ها رو بشمارید. این تعداد رو بشمارید، حواستون باشه در پایان هم این تعداد باید باشه. حالا اضافه کردن ها رو در نظر نگیرید. ببینید الان این قسمت 2 4 5 که بافته ریکن بافته میشه، 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 تا دونه هستش. خب الان من بافتم رو مدلم رو شروع میکنم. هم مدل رو باید انجام بدیم، هم اضافه کردنمون رو. خب دونه اول رو در میارم و این 5 تا دونه رو من به صورت بافت رکن میبافم. به این صورت 2 4 5. بعد اولین کاری که انجام میدیم تو هر قسمت اینه که یک دونه اول ببافید از زیر و بعد یک ژوته بزنید و بعد 2 تا 1 بکنید. ببینید به این صورت یک ژوته میزنم، 2 تا 1 میکنم. یک ژوته 2 تا 1. اینجا میتونید دونه هاتون رو هم جهتش رو تغییر بدید یا مثل همون قسمت که براتون توضیح دادم بافتتون رو به اون شکل ببافید. به این صورت دوباره یک ژوته میزنم، 2 تا 1 میکنم. خب ببینید دوباره یک ژوته میزنم، 2 تا 1 میکنم. الان من دونه هام رو میشمارم، باید 17 تا دونه کلا داشته باشیم، هنوز یه دونه مونده. ببینید 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. خب این دونه رو همینطوری میبافم 17 تا. پس دونه ها هم تغییری نکرد، مدل رو هم زدم بافتم و الان زیاد کردنام رو انجام میدم مثل همون قسمتی که براتون توضیح دادم. یک دونه اینجا زیاد میکنم، دونه وسط خط رگلان بافته میشه. خب الان اینجا هم یک دونه باید اضافه بکنیم. این رو اضافه میکنم. گفتم به اضافه کردن ها کاری نداشته باشید. الان این قسمت رو بشمارید. 2 4 6 8 10 12 14 15 تا دونه هستش. خب گفتیم اولین دونه رو ببافید، بعد یک ژوته بزنید، 2 تا 1 بکنید. یک ژوته، 2 تا 1. یک ژوته، و 2 تا 1. یک ژوته، 2 تا 1.
یک ژوته، دو تا یک، یک ژوته و دو تا یک. الان من این دونه هام رو میشمارم. این دونه ای بود که اضافه کرده بودیم، کاری نداریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. اگر اینجا من یک ژوته بزنم میشه 14 تا. این دوتا رو هم یکی بکنم میشه 15 تا به این صورت. و بعد اضافه کردنم رو انجام میدم. این قسمتم دونه رو اضافه کردم، این رو از زیر میبافم، دوباره این قسمتم دونه اضافه میکنم، خب الان این قسمت و دونه هاشو میشمارم. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 29 تا دونه داریم. و بعد همون کار رو انجام میدم. یک دونه میبافم، یک ژوته میزنم، دو تا یکی میکنم، یک دونه میبافم، یک دونه ژوته میزنم، دو تا یک، یک ژوته، دو تا یک، یک ژوته، دو تا یک، یک ژوته، دو تا یک، یک ژوته. به همین صورت یک ژوته، دو تا یک، یک ژوته، دو تا یک. حالا من دونه ها رو میشمارم. ببینید این دونه ای بود که اضافه کرده بودیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27. یک دونه ژوته میزنم، 27 28. این دوتا رو یکی میکنم، 29 تا دونه. خب الان دوباره دونه اضافه میکنم. این دونه وسط از زیر بافته میشه، یک دونه هم این سمت اضافه میکنم. خب این قسمت هم دقیقا دونه ها مثل همون قسمت باید باشه. تعدادش دیگه 2 4 6 8 10 12 14 15 تا دونه باید باشه. خب دونه اول رو میبافم، یک ژوته، دو تا یک، یک ژوته، دو تا یک، یک ژوته، دو تا یک. بعد یک کمی حوصله به خرج بدید که بافتتون ترتمیز در بیاد. یک ژوته، دو تا یک. قسمت رج قبل رو میتونستید طوری ببافید که این قسمت براتون توضیح دادم که اینجا دو تا یکی کردن و دیگه راحت تر باشه. خب یک ژوته، دو تا یکی کرده بودیم اون سمت. بعد یک دونه اضافه کردیم، این رو از زیر بافتم، میبافم، یک دونه هم این سمت اضافه میکنم،
یک دونه میبافم، یک ژوته، دو تا یک ژوته، دو تا یک ژوته، دو تا یک ژوته، دو تا یکی، خب یک ژوته دوباره، دو تا یکی. خب دوستان ببینید اینجا 2 4 5 این 5 تا برای بافت رکنمون هستش. دونه های این قسمت 17 تا بود. الان این دونه‌ای که اضافه کردم و در نظر نمیگیرم، باید 17 تا دونه داشته باشیم دیگه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 یه دونه همینطور بافته میشه. اینا هم که از زیر هست به صورت بافت رکن میبافیم. پس برای مدلمون تو همه قسمت ها بعد به این شکل انجام بدیم. بعد الان رج پشت کار هستیم. ببینید وقتی که مدل توری رو زدیم یک رج دوباره نمای روی کار به صورت بافت رکن هستش، یعنی باید دونه هامون رو از زیر ببافیم. خب دونه اول رو در میارم. این 5 تا دونه که خب کلا از زیر بافته میشه. الان توی این قسمت این دونه ها هم از زیر بافته میشه، به غیر از دونه هایی که برای خط رگلان هست، اونا به شکل نرمال خودش بافته میشه، یعنی از رو باید ببافیم. رج پشت کار هست، زیاد کردن دیگه نداریم و کل دونه ها توی این قسمت برای مدلمون از زیر میبافیم. فقط این دونه وسط همونطوری به شکل قبلش، یعنی از رو بافته میشه. بقیه دونه ها از زیر. من این رج رو کلا از زیر میبافم به غیر از دونه های خط رگلان. الان بافتمون به این شکل در اومد و مدلمون، اولین مدلمون تموم شد. خب ببینید الان اینجا وقتی که این مدل تموم شده، مدل بعدی بعد از 5 رج ساده بافی درست شده بود دیگه. الان ما باید 5 رج ساده بافی داشته باشیم و بعد تو قسمت هایی که نمای روی کلاه به سمت خودمون هست زیاد کردنمون رو هم انجام بدیم. پس الان 5 رج به شکل ساده بافی، یک رج از زیر یک رج از رو میبافیم. دونه اول رو در میارم. این 5 تا دونه 3 تا 4 تا 5 تا خب بار بافت رکن هست. در واقع این قسمت همش از زیر هستش. اینا رو از زیر من میبافم تا برسم به علامت گذارها و دوباره زیاد کردن رو انجام میدم. رج پشت کار دونه ها از رو بافته میشه به غیر از 5 تا دونه های بافت رکنمون. کار خاصی نباید انجام بدیم، فقط توی این مرحله باید زیاد کردنمون رو فراموش نکنیم. ببینید زیاد میکنیم. این دونه وسط هم ببینید الان مشخص شده از زیر هست. بعد یک دونه هم این قسمت اضافه میکنیم به این شکل. دوباره اینا رو از زیر میبافم. دوباره این قسمت زیاد میکنم. خب فکر نمی کنم دیگه نیازی باشه دوستان. این 5 رج رو به همین صورت ساده بافی، یک رج از زیر، رج بعد از رو بافته میشه. رج هایی که داریم از زیر میبافیم این قسمت ها مثل همین رج زیاد کردن ها رو انجام میدیم. 5 رج که شد دوباره این مدل رو باید انجام بدیم که سری بعد هم یه دور دیگه براتون این رو توضیح میدم. خب الان من 5 رج ساده بافی ها رو انجام دادم. سری آخرم رج پنجم دونه ها رو این سمت اضافه کردم و بعد الان قسمت پشت کار رو میخوایم ببافیم. خب قسمت پشت کار رو میخوایم ببافیم و این مدل رو دوباره باید انجام بدیم، یعنی دقیقا همین کارهایی که اینجا انجام دادیم اینجا باید انجام بدیم، یعنی بین دو تا مدل 5 رج ما در نظر گرفتیم.
خب الان قسمت پشت کار هستیم. این 5 تا دونه ای که بافت رکن هست از زیر بافته میشه. 2 تا 3 4 5 و این دونه ها هم که به شکل نرمال میخواستیم ببافیم باید از رو میبافتیم دیگه، ولی توی این قسمت چون میخوایم این مدل رو بزنیم باید یک رج اول از زیر ببافیم، بعد رج پشت کار هستیم دیگه، زیاد کردن نداریم. و بعد اینکه رج زیر که میخواید ببافید نخ رو به این سمت بندازید که قسمت توری رو رج بعد میخوایم شروع بکنیم 2 تا 1 بکنیم، 2 تا 1 هامون رو راحت بتونیم انجام بدیم. من این رو فراموش کردم بگم، توی این قسمت که برای کلاه بود بهتون گفتم ولی اینجا یادم رفت بگم. ببینید به این صورت نخ رو به این شکل بگیرید که وقتی میخواید 2 تا 1 بکنید دیگه کارتون ساده باشه. خب پس به این شکل این رج دونه ها رو از زیر میبافیم، ولی دونه خط رگلان مثل همون قبل بافته میشه. در واقع این تکرار هستش من دارم بهتون میگم، ولی خب قسمت توریشو براتون توضیح میدم که دقیقا مثل همون هستش، فقط تعداد دونه ها بیشتر شده. ببینید الان این دونه خط رگلان از رو بافته میشه و دونه های بعدی رو به این شکل از زیر ببافید. من این رج رو به این صورت میبافم. خب اون رج رو بافتم. ببینید الان اینجا یک رج بافت رکن دیده میشه، یعنی دقیقا مثل همین قسمت. الان قسمت توری رو باید ببافیم. همونطور که براتون گفتم ببینید دونه هاتون رو بشمارید که در انتها دونه کم یا زیاد نشه. الان این قسمت دونمون تا این علامت گذاری که اینجا هست 21 دونه هستش. خب اول این 5 تا دونه اول که 2 تا رکن هست میبافیم. 3 4 5 این 5 تا دونه اول رو گفتم میبافیم، بعد یک ژوته میزنیم. ببینید وقتی که به اون شکل نخ رو انداختیم و بافتیم دیگه اینجا 2 تا 1 کردن ها ساده میشه. ببین یه دونه ژوته میزنیم 2 تا 1 میکنیم، یک ژوته 2 تا 1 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 میکنم، یک ژوته 2 تا 1 میکنم. ببینید اینجا یک دونه مون، این یک دونه که تک میمونه رو دیگه میبافیم. الان دونه هام رو میشمارم، بعد 21 دونه باشه. 2 4 5 6 7 8 10 12 14 16 18 19 20 21 دونه. خب اضافه کردنم رو هم دقیقا مثل همون قبل به این صورت اضافه میکنم. دونه رو دونه وسط رو از زیر میبافم. یک دونه این بر اضافه میکنم. به دونه ای که اضافه کردیم کاری نداریم. این قسمت دونه هام تا این علامت گذاری که اینجا هستش 23 تا دونه هست. در انتها هم باید 23 تا دونه داشته باشیم. دونه اول رو میبافم، یک ژوته میزنم، 2 تا 1 میکنم، یک ژوته 2 تا 1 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 یک ژوته و 2 تا 1. خب الان دونه ها رو بشمارید، بعد 23 تا دونه باشه. این دونه ای بود که اضافه کرده بودیم، اینو کاری نداریم. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 21 22 23 دونه را. خب
اینجا یادم رفت بعد دونه هم اضافه بکنیم دوستان، این رو فراموش نکنید. دونه وسط رو میبافم، یک دونه همین قسمت دونه اضافه میکنم. خب قسمت پشت لباس هستیم. این قسمت رو هم دونه اول رو ببینید دونه اضافه کردم، دونه اول رو میبافم یک ژوته، 2 تا 1 تا قسمت آخر، بعد تعداد دونه ها رو بشمارید که کم و زیاد نشه. این قسمت رو هم دقیقا مثل همین قسمت میبافم. رج پشت کار رو براتون دوباره توضیح میدم. رج پشت کار دقیقا مثل همین قسمتیه که اینجا بافتیم. الان رج آخر مدل هستش و رج آخر مدل ببینید برای اینکه یه بافت رکن داشته باشیم باید دونه ها رو از زیر ببافیم. الان قسمت پشت کار هستیم. دونه اول رو در میارم، 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا. این 5 تا دونه ای که برای بافت رکن هستش. خب توی این قسمت هم گفتم کل دونه ها باید از زیر بافته بشه. اینا رو همه رو از زیر میبافیم. فقط دونه ای که برای خط رگلان ها هست مثل قبل بافته میشه، یعنی از رو. به این صورت همه رو از زیر میبافم و مدلمون هم این قسمت تموم میشه. البته دوباره باید ساده بافی ها رو انجام بدیم و تکرار بکنیم، اضافه کردنمون رو فراموش نکنیم. به همین صورت اینا رو همه رو از زیر میبافم. خب ببینید دوستان الان این دومین مدلمون هست، دومین باریه که این مدل رو انداختیم. دوباره مثل همین قسمت دیگه نیازی به توضیح نداره، فقط این 5 رج ساده بافی رو دوباره انجام میدیم، دوباره مدل رو مثل همین قسمت انجام میدیم. بعد دونه ها هر دفعه زیاد میشه، به خاطر همین دونه هاتون رو همیشه تو قسمتی که دارید این مدل توری رو میبافید بشمارید که کم و زیاد نشه. بعد این قسمت خط رگلانم که ساده بافی هست رو اشتباه نکنید. بعد من این قسمت ها رو همینطور ادامه میدم، بعد براتون سانت میگیرم که خط رگلانمون چند سانت شده و چند تا دونه اضافه کردیم و بعد آستین ها رو باید جدا بکنیم و ببافیم. دوستان الان من این قسمت ها رو بافتم. از این اول که حساب بکنیم رکن ها رو بشماریم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 تا بافت رکن داریم و الان جادوکمه رو باید بزنیم. یعنی بعد از هر 10 تا بافت رکن باید بزنیم و این 4 تای اول که جزش حساب نمیشه برای گردن هستش ببینید. ولی خب از این به بعد هر 10 تا بافت رکن که داشتید جادوکمه ها رو به این صورتی که من الان براتون توضیح میدم باز بکنید. دونه اول رو در بیارید، دونه دوم رو از زیر ببافید، دونه سوم و چهارم رو از زیر یکی بکنید و یک ژوته بزنید. اولین جادوکمه‌مون به این صورت درست میشه. الان 2 3 4 5 و بقیه بافتتون رو حالا هر مدلی که این مدل هستش الان این رو انجام بدید دوستان. ببینید اینجا دونه اول رو در میاریم و یک ژوته میزنیم، 2 تا 1 میکنیم. به همین صورت ادامه میدیم. اینجا اولین جادوکمه‌مون رو باز کردیم. دوستان الان این قسمت رو ببینید زیاد کردن ها رو من انجام دادم، به این شکل در اومده. مدلمون هم ببینید 1 2 3 4 5 تا مدل هستش و بعد ساده بافی ها رو انجام دادم که الان اینو سانت میزنم. ببینید 21 دونه من اضافه کردم، 21 بار دونه اضافه کردم. الان از این قسمتی که این بافت رکنمون تموم شده ببینید 13 سانتی متر هستش. همینقدر کافیه برای بچه 2 ساله. بعد الان باید آستین ها رو جدا بکنیم. برای قبل از اینکه آستین ها رو بهتون توضیح بدم ببینید برای اینکه
بشمارید که چند تا دونه اضافه کردید. به این صورت میتونید بشمارید. ببینید ابتدای کار این قسمت جلو 15 تا دونه بود دیگه. 2 4 6 8 10 12 14 15. این دونه هایی که تا اینجا هست این دونه هایی که ما اضافه کردیم. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 20 21 دونه اضافه کردیم. از این قسمت هم میتونید بشمارید. از این سوراخ‌های کوچیکی که این قسمت ها تشکیل شده میتونید بشمارید. اگر بخواید کوچکتر ببافید 18 تا 19 تا دونه اضافه بکنید کافی هستش. الان قسمت آستین رو باید ببافیم و جدا بکنیم. دیگه این مدل رو هم نمیزنیم دیگه، ساده بافی هستش. این 5 تا دونه. الان من دومین جا دکمه رو هم باز کردم. اینجا ببینید این یک دونه اینجا جا دکمه زده بودم، یک دونه هم اینجا زدم. این قسمت رو من میبافم تا برسم به این دونه خط رگلان. خب الان ببینید این دونه ای که تک هستش و برای خط رگلانمون هست این رو میندازیم برای آستین. الان فقط باید این قسمت رو ببافیم. یعنی ببینید از این خط رگلان تا این خط رگلان اینها هم داخل آستین میشه. 55 تا دونه هست من شمردم. این 55 تا دونه رو بعد به شکل ساده بافی ببافید. یعنی همه دونه ها رو یه رج از زیر یک رج از رو. این دونه ها رو که من تا اینجا بافتم از همین نخ استفاده میکنم. دوباره این قسمت 55 تا رو میبافم. الان 53 54 55. الان فقط همین 55 تا دونه رو ببینید از این قسمت همین 5 تا دونه رو به شکل ساده بافی میبافیم. یعنی اینکه الان من از همین میلی که دستم هست استفاده میکنم. الان این قسمت پشت کار هستش از رو میبافیم. دیگه مدل رو هم نمیخواد بزنید، به صورت ساده بافی آستین رو میبافید. من این قسمت رو میبافم. آستین رو اگر ببینم پهن باشه کم کردن داریم که اون رو براتون توضیح میدم. اگر ببینم که اندازه هستش کم نمی کنم، فقط قسمت مچ که رسیدیم اونجا کم میکنم. من این رو میبافم. اگر کم کردن داشته باشه براتون توضیح میدم. الان آستین رو من به صورت ساده بافی بافتم و دیگه کورم نکردم. همینقدر کافی هستش. بعد از این قسمت تا اینجایی که شروع کردم 15 سانتی متر هستش. الان قسمت مچ رو میخوام ببافم. دوستان میخوام از همین مدلی که برای کلاه استفاده کردم ببافم. ببینید این قسمت رو یکم باز کنم 6 سانتی متر هستش. این 15 سانتی متر، این قسمت هم 6 سانتی متر رو به صورت اون مدلی که الان گفتم توضیح دادم میبافم. 21 سانتی متر میشه و همینقدر کافی هستش. قبل از اینکه مدلمون رو شروع بکنیم باید یه تعداد دونه رو کم بکنیم. 8 تا دونه رو کم بکنیم کافی هستش دونه ها، چون قسمت مچ میخوام یه کمی جمع وایسه. ببینید دونه اول رو در میارم. بعد از هر 5 تا دونه 3 4 5 یه دوتا یکی انجام میدم. این الان اولین دونه 1 2 3 4 5. این دومین دونه که کور میکنیم. این 3 تا. چهار تا. 5 تا. 6 7 و یک دونه هم همین قسمت کور میکنیم. 8 دونه به این صورت کور کردیم.
و بعد دیگه از این قسمت این مدلمون رو باید ببافیم. منتها باید از اینجا شروع بکنیم دوستان. اول این مدل رو ببافیم، بعد 5 رشت ساده بافی، دوباره این مدل رو 3 رشت ساده بافی و بعد 4 تا هم بافت رکن و بعد کور بکنیم. الان از همینجا مدلمون رو شروع میکنیم. 1 رشت باید از زیر ببافیم تا اون قسمت بافت رکن داشته باشیم. پس کل دونه ها رو از زیر میبافیم. کل دونه ها بعد از اینکه کم کردیم 47 دونه الان روی میل داریم و 1 رج هم که به این صورت بافتیم. الان باید دومی رج مدلمون رو انجام بدیم. دونه اول رو در میاریم، 1 دونه از زیر میبافم، مثل همون قسمت 1 دونه ژوته میزنم و 2 تا 1 انجام میدم. دوباره 1 ژوته، 2 تا 1. جهت دونه ها را میتونید تغییر بدید. 1 ژوته، 2 تا 1 تا انتها. این به این شکل هستش و در انتها دونه ها رو بشمارید که یه وقت دونه ها کم یا زیاد نشده باشه. بعد دیگه همین کارهایی که این قسمت انجام دادید رو انجام بدید و در انتها بافتتون رو کور بکنید. دیگه نیازی به توضیح نیستش، تکرار هست دوستان. من این قسمت ها رو میبافم. آستین رو به همون اندازه‌ای که گفتم بافتم. الان آستین رو باید به هم دیگه وصل بکنید. میتونید از سوزن استفاده بکنید و بدوزید به شکل ساده، یا اینکه همینطوری که من الان میخوام براتون توضیح بدم با قلاب این رو به هم دیگه وصل بکنید. ببینید دونه آخری که میمونه این هستش. از همین قسمت ابتدایی ببینید 2 تا پر گندمی رو اینطوری بگیرید، 1 دونه زنجیره بکشید بیرون و این رو از روی داخل این در بیارید و بعد این رو دقیقا روی هم دیگه بذارید. ببینید باید دقیقا روی هم باشه و با دقت این رو به هم دیگه وصل بکنید. خب از همین قسمت این گندمی ها رو بگیرید، این رو، و با یه گندمی که سمت زیر هست ببینید دونه رو در بیارید. دونه ای رو که در آوردید از زیر دونه قبلی به این صورت بکشید بیرون و بعد تکرار بکنید این کار رو. دوباره یه گندمی این سمت با گندمی زیر با هم دیگه 1 دونه در بیارید و بعد از زیر دونه قبلی رو بکشید بیرون. به این صورت. ببینید به این صورت میشه. من این رو تا آخر به همین صورتی که براتون توضیح دادم این رو با قلاب به هم وصل میکنم. آستین رو با قلاب به هم دیگه وصل کردم. ببینید به این شکل در میاد و قسمت داخل هم به این صورت هستش. و بعد این دونه آخری که اینجا میمونه ببینید این دونه آخری که اینجا میمونه تا انتها دقیقاً به هم دیگه وصل بکنید. بعد این دونه آخر رو بیارید داخل این میل بندازید، داخل این میل. ببینید ما این قسمت رو بافته بودیم، قسمت جلو رو.
بعد قسمت آستین رو جدا کرده بودیم، آستین رو بافتیم، تموم شد، به هم وصل کردیم، دونه آخر رو داخل میل انداختیم و الان باید قسمت پشت رو ببافیم تا برسیم به دونه های آستین برای اون سمت. ببینید اینجا این قسمت یه فاصله افتاده، اینجا میتونید یک دونه بگیرید از همین گندمی که اینجا هست، ببینید به این شکل یک دونه بگیرید، هم بسته میشه هم که یک دونه اینجا اضافه میشه و بقیه دونه ها رو که ساده بافی هستش از زیر ببافید، از زیر ببافید تا برسید به دونه های، ببینید به این شکل در اومد الان این قسمت، این دونه ها رو ببافید تا برسید به این قسمت آستین و این قسمت آستین رو هم این خط رگلان این دونه رو داخل دونه های آستین بندازید و این دونه خط رگلان رو هم داخل دونه های آستین بندازید و دقیقا مثل همون آستین باید بافته بشه. من این کارا رو انجام میدم، این آستین رو هم میبافم، تموم میشه و بعد قسمت جلوی یعنی تنه لباس رو دو تا تکه های جلو و قسمت پشت رو با هم دیگه وصل میکنیم و میبافیم. آستین بعدی رو هم دقیقا مثل همون آستین اول که براتون توضیح دادم بافتم و با قلاب به هم وصل کردم. دوستان ببینید آستینمون به این شکل در اومده و الان فقط تکه جلو، دو تا تکه جلو و قسمت پشت مونده که ببافیم. اگر بخوایم که این قسمت یه کمی مثلا به سمت پایین که میاد گشادتر بشه میتونیم دونه اضافه بکنیم. ببینید همین دونه ای رو که این قسمتی که به هم دیگه وصل کردیم آستین رو، یه دونه رو انتخاب میکنیم این وسط و از این جدا کننده ها سمت چپ و راستش قرار دادم. ببینید 36 تا دونه شمردم، 36 تا دونه شمردم و این دونه دقیقا دونه ای هستش که این قسمت وسط هست و سمت چپ و راستش اینا رو قرار دادم. این سمت هم به همین صورت 36 تا دونه شمردم و این دونه ای که وسط هستش دونه ای هستش که اینجا قرار داره و اون رو در نظر میگیریم و سمت چپ و راستش باید دونه اضافه بکنیم. هر 5 رج که ببافیم دونه اضافه میکنیم، دقیقا مثل همین قسمت خط رگلان که دونه اضافه کردیم به اون صورت هستش. دیگه بافتمون هم ساده بافی هستش و قسمت انتهایی 6 رج که مونده تموم، 6 سانت که مونده تموم بشه، این مدلی که واسه آستین و کلاه بود قسمت پایین بافت انجام میدیم. الان 5 رج رو به شکل ساده بافی انجام میدم، دونه اینجا اضافه نمی کنم. بعد از اینکه 5 رج رو بافتم بعد دونه این قسمت هایی که علامت گذاری کردم اضافه می کنم. ببینید الان قسمت پشت کار باید ببافیم، از رو بافته میشه. کل دونه ها این قسمت از رو بافته میشه، رج بعد از زیر، از رو از زیر و به شکل ساده بافی هستش. من 5 رج رو ساده ها رو می بافم و بعد زیاد کردن رو توی این قسمت ها که علامت گذاشتم بهتون میگم. خب ببینید 5 رجی که گفته بودم ساده بافی انجام دادم، اینجا من یه علامت گذار گذاشتم. ببینید از همین این اولین رج 1 2 3 4 5 تا رج بافتم. بعد باید اینجا که گفتم دونه اضافه بکنیم. فقط اون قسمت ببینید این 5 تا دونه به صورت بافت رکن ادامه پیدا میکنه. من اشتباها از رو بافتم، حواستون باشه. بعد شکافتم و 5 تا رو درست کردم. بعد از هر 10 تا بافت رکنم باید جا دکمه بزنید. ببینید فاصله این دو جا دکمه اولی رو از اینجا میشمارید. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دومین جا دکمه رو زدم، یعنی جا دکمه ها رو فراموش نکنید. خب الان این 5 تا دونه بافت رکن رو میبافم، بعد اضافه کردن رو براتون میگم. اینا هم ساده بافی هست، از زیر بافته میشه. الان این رجی که دونه اضافه میکنید و در نظر نمیگیرید، از رج بعد میشمارید 5 تا رج ساده بافی میبافید، دوباره رج ششم به همین صورتی که الان براتون توضیح میدم دونه اضافه میکنید.
الان رسیدیم به این علامت گذار. ببینید این نخ رو میگیرید، دونه رو به این شکل و از این سمت میبافید. بعد دونه وسط رو میبافید، علامت گذار رو میذارید و یک دونه هم به این شکل اینجا دونه اضافه میکنید و بعد از این سمت میبافیم که سوراخ زیاد نیفته و بعد همینطور اینو از زیر میبافیم. میرسیم به این قسمت. این قسمت هم دقیقاً مثل همون قسمت یک دونه اینجا اضافه میکنید، یک دونه اینجا. بعد از رج پشت کار که میخواید ببافید و یک رج حساب میکنید. به همین صورت 5 رج که شد دوباره این رج رو تکرار میکنید دوستان. هر 5 رج یک بار به این صورت اضافه کردن رو انجام میدم من. بعد براتون سانت میزنم که چقدر بافتم و بعد حاشیه پایین رو مثل همین قسمت باید ببافیم. من ساده بافی ها رو انجام دادم. این قسمت هم که بهتون گفتم هر 5 رج یک بار من دونه اضافه کردم دو طرف خط، دو طرف اون علامت گذارها. ببینید از اینجا مشخص پشت کار 1 2 3 4 5 6 7 مرتبه دونه اضافه کردم. بعد یه قسمت پایینش میمونه که قسمت پایینم میخوایم به این صورت ببافیم. یه 6 سانتی گفتم باید بافته بشه. الان من این رو اندازه میگیرم. ببینید الان 1 2 3 4 تا این قسمت جا دکمه باز کردم. ببینید 1 2 3 4 تا جا دکمه باز کردم و 1 2 3 4 تا هم بافته ریکن دارم در انتها که دیگه همینقدر کافی هستش. بعد الان این قسمت رو باید ببافیم. این قسمت هم دقیقا مثل همین آستین و قسمت کلاه بافته میشه. یعنی الان ببینید این قسمت توری رو باید ببافیم. میایم یک رج دونه ها رو از زیر میبافیم. دیگه زیاد کردن ها رو دیگه نمیخواد انجام بدید. و جا دکمه هم دیگه نمیخواد بزنید. کل دونه ها رو از زیر میبافیم به این صورت. بعد رج بعد دوباره مدل توریمون رو میزنیم و هم کارهایی که این قسمت انجام دادیم رو انجام میدیم و بافت رو کور میکنیم. دیگه بافتمون به انتها میرسه. فقط یک قسمت دیگه میمونه که این قسمت ها رو ببینید به این صورت لبه کار یه جوری شل وایساده. اینم بهتون یاد میدم که چه تکنیکی رو به کار ببرید که این قسمت درست وایسه. قسمت پایین لباس رو ببینید به همین صورت بافتم. 4 تا بافت ریکن رو هم بافتم و الان باید کور بکنید. ببینید برای کور کردن دونه اول رو در بیارید، دونه دوم رو از رو ببافید و بعد دونه دوم رو از زیر دونه اول بکشید بیرون به این صورت. دوباره این رو از رو ببافید و از زیر دونه قبلش بکشید بیرون تا انتها به این شکل عمل بکنید. دونه رو ببافید و از زیر دونه قبل بکشید بیرون. خیلی هم سفت یا شل کور نکنید. ببینید تا انتها این رو به این شکل من کور میکنم. ببینید به این شکل در میاد. دوستان الان بافت ما به پایان رسید. فقط الان مونده این حاشیه های دور تا دورش رو میخوام براتون توضیح بدم که به چه شکل ببافیم که اینجا محکم بشه. ببینید قبلا لباسایی که من براتون میبافتم
از این حاشیه استفاده می کردیم دیگه. 2 تا دونه آخر رو نمی بافتیم. بعد برای شروع رج اون 2 تا دونه بافته می شد، هم این سمت هم این سمت. ببینید به این شکل در میاد که اگه دوست داشته باشید شما میتونید از ابتدا به این صورت ببافید. یعنی وقتی که 2 تا دونه آخر رسیدید نبافید، بعد که میخواید شروع بکنید رجتون رو اون 2 تا رو ببافید. به این شکل این حاشیه رو دارید که اینجا ببینید بافتتون محکم هستش و گشاد وای نمیسته. الان توی این قسمت به شکل ساده من بافتم. ببینید به این شکل در اومده. اگر هم بخواید میتونید به این صورت ببافید و بعد این کار رو انجام بدید. حالا از رنگ خودش میتونید استفاده بکنید یا از یک رنگ دیگه. من کلا میخوام با این ببافم، ولی برای اینکه واضح دیده بشه از یه نخ ساده معمولی استفاده میکنم. توضیح میدم براتون، ولی در انتها خودم با اون نخی که بهتون نشون دادم میبافم. ببینید از این قسمت نختون رو ببینید اضافه بکنید به این صورت و بعد یک زنجیره بزنید. این رو در انتها مخفیش میکنیم به این صورت و بعد از این گندمی هایی که اینجا هست ببینید به این صورت لباستون رو به این شکل بگیرید، نخ رو زیر بذارید، نخ رو زیر بذارید و بعد ببینید به انگشتتون بپیچید. از همین قسمت ابتدا نخ رو در بیارید و بعد از زیر دونه قبل به این صورت بکشید بیرون تا انتها به همین شکل هست. ببینید از هر سوراخی که میبینید به این صورت ببینید نخ پشت هستش. اینجا روی میز یکم برام سخته، وگرنه راحت هستش. میتونید تون این کار رو انجام بدید. به این شکل درست بکنید. باعث میشه که اینجا این بغلش دیگه شل وای نسته، هم که یه مدل میشه هم که محکم میشه. ببینید به این صورت تا انتها این کار رو باید انجام بدید، دور تا دور برای کلاه. بعد بیاید این سمت و قسمت پایین رو هم انجام بدید تا برسید به اینجا و این رو بچینید نخ رو، بعد مخفی بکنید این رو به این صورت. حالا ببینید من میخوام از این کلاف استفاده بکنم، از این کلاف. اینم دقیقا مثل همون هستش. از همین قسمت ابتدا یک دونه زنجیره بزنید.
ببین نخمون زیر هستش دوستان. به این صورت هم که ببافید درست هستش. هر کدومی که راحت تر هستید میتونید انجام بدید. به این شکل میشه. من سر تا سر این رو که بهتون نشون دادم با این کلاف به این صورت میبافم. دوستان بافت ما به انتها رسید. من این قسمت ها رو همونطوری که براتون توضیح دادم ببینید کلا هم قسمت پایین هم لبه آستین ها و هم لبه کلاه رو به اون صورت با قلاب بافتم. بعد برای این قسمتش هم اگر دوست داشتید میتونید یه دونه از اینا درست بکنید و با همون نخی که کور کرده بودیم این قسمت رو این رو وصل بکنید. دوستان من اندازه ها رو براتون میگم. این لباسی که بافتیم برای سایز 2 سال هستش دوستان که من الان اندازه ها رو براتون میگیرم. خب ببینید از قسمت زیر بغل تا قسمتی که مدل رو من شروع کردم 16 سانتی متر بافتم و بعد این قسمت هم ببینید 6 سانتی متر هم این قسمت رو بافتم که 22 سانت شده. بعد از قسمت سرشونه از این قسمت تا قسمت پایین ببینید 34 سانتی متر هستش. آستین از زیر بغل تا این قسمت 19 سانتی متر هست. کل آستین از قسمت سرشونه از این قسمت 31 سانتی متر شده. دوستان امیدوارم که از بافت این لباس خوشتون اومده باشه. دوستان شما هم ببافید. پهنای کار رو هم بهتون بگم. این قسمت 29 سانت شده. قسمت پایین چون که این قسمت رو دونه اضافه کردیم و این قسمت رو خب قسمت پایین گشادتر هستش. قسمت پایین رو هم اندازش رو براتون میگیرم. 36 سانتی متر شده. دوستان این لباس برای کودک 2 سال مناسب شده که از 2 تا کلاف و من 3 تا کلاف گرفته بودم. 2 تا و نصفش رو استفاده کردم. کلاف سوم نصفش باقی مون. دوستان امیدوارم که از بافت این لباس خوشتون اومده باشه. شما هم ببافید و لذت ببرید. دوستان خدا نگهدار.